اگه 405 پژو پارس سمن موتور معمولی دارین های سوپا و میخواین دیگه ماشینتون واشر نزنه، از این موتورهای اروپایی شمکج باشه، P45 باشه، موتور پارسیلیکس باشه، نیم موتور. وقتی نیم موتور خط پولیش داشته باشه، خط پولیش یعنی اینقدر این پیستونا کار نکردن که این داخل بوشا رو صاف کنن، یعنی کم کار. از هر جایی شما موتور گرفتید، وقتی موتور خط پولیش داشته باشه، از این خطای 7 و 8 تو موتور باشه، یعنی موتور کارکردش پایینه، یعنی این پیستونا اینقدر کار نکردن که این خطا رو صاف کنن. اگه خط پولیش نداشته باشه یعنی موتور کارکردش بالا، ولی اگه خط پولیش داشته باشه یعنی موتور کارکردش پایینه. کلا اطلاعات عمومی. و اگه میخواین موتور ماشینتون واشر نزنه، 405 پژو های سوپاپ دارین، میخواین واشر نزنه، از این موتورهای P45، از این موتورهای شمکجا بلوکشون چدنه، بلوکه موتور چدنه، های سوپاپه. وقتی موتور خط پولیش داشته باشه با خیال راحت استفاده کنین و ماشینتون دیگه واشر نمیزنه. این موتورهای شمکج بذارین، این موتور P45 بذارین، سرسیلنداشو اگه تونستین استفاده کنین، ماشینتون از شر واشر زدن خلاص میشین و دیگه ماشینتون واشر نمیزنه. شتاب و قدرت خوبی هم میگیره که ما در فروشگاهمون موجود داریم. این موتور شمکج، موتور کامل شمکج، موتور کامل P45 که با سرسیلند ارسال میشه، موتور شمکج که ارسال میشه. درجه یکاشو موجود داریم، بسیار کم کار، به ضمانت تراشکار و مکانیک خودتون. میتونین ببرین مکانیک تراشکار خودتون نگاه کنه و با خیال راحت استفاده کنید. همه موتورها درجه کم کار، حتی این موتور دیسکو صفحه‌ای که روشه، دیسکو صفحه ساچ آلمان، درجه خود دیسکو صفحهش قیمتش خیلی بالاست، ولی میتونی از این موتورهای اروپایی با بلوکه چدن، بلوکه آلومینیوم P45 شمکج استفاده کنید و شر این واشر زدنهای الکی پژو که ایران خودرو درست کرده خلاص بشین. این خط پولیش ها نشان دهنده کم کار بودن موتوره، یعنی با خیال راحت اگه موتور خط پولیش داشت، از هر جای ایران خواستین تهیه کنید، موتور درجه یک و کم کاره. ما در استوک فاضل کرمانشاه در خدمتتون هستیم. آدرس ما تو اینستاگرام استوک فاضل کرمانشاه و آدرس مغازه ما کرمانشاه شهرک الهی استوک فاضل در خدمت عزیزان هستیم. خیلی مخلصیم.